تله بدهی چین چیست؟ آیا چین با مقاصد سیاسی وام می‌دهد؟ چین چه تضمینی برای بازپرداخت وام‌هایش می‌خواهد؟ چین از چه زمانی قراردادهای وام خود را محرمانه کرده است؟ دولت چین برای حفظ نفوذ اقتصادی خود که بسیار برای آن هزینه کرده است، از برخی اهرم‌های سیاسی اقتصادی علیه کشورهایی استفاده می‌کند که به آنها وام داده و از آنها طلبکار است. این اهرم‌ها با توجه به همکاری‌های متنوع چین که از اعطای وام تا سرمایه‌گذاری مشترک و نیز اجرای 0 تا 100 برخی پروژه‌های زیرساختی را شامل می‌شود، گاه به عنوان پیش شرط همکاری در نظر گرفته شده و گاه در متن قراردادها گنجانده می‌شود که می‌تواند برای کشور وام گیرنده تبعات منفی بسیاری در پی داشته باشد. در قراردادهای اعطایی وام چین قیدهایی از جمله پنهان بودن مفاد وام، لزوم باز کردن حساب وثیقه در بانک چینی، عدم پرداخت متقابل، شرط ثبات و غیره به چشم می‌خورد که با استانداردهای جهانی اعطای وام در تضاد است. این قیود همگی در راستای تلاش حداکثری دولت چین برای حفظ دارایی‌هایش در متن قراردادها گنجانده می‌شود. بانک‌های چینی کمک مالی خود را نه در بخش‌های مورد نیاز کشورهای هدف، بلکه به صورت حداکثری به حوزه‌های اختصاص می‌دهند که اقتصاد چین به توسعه آنها نیاز دارد که این مسئله باعث شده در بسیاری از موارد پروژه‌هایی اجرا شده که هزینه آنها از جیب دولت وامگیرنده رفته بازگشت سرمایه و کارآمدی مطلوب را نداشته و کشور هدف هم از پس پرداخت بدهی‌های خود بر نیامده است. 9月呢，我们在萨马尔罕成功的会晤。 20 تفاهمنامه بین دو کشور به امضا رسید. توافقنامه همکاری 25 ساله چین با ایران از جمله قراردادهای محرمانه و پرحرف و حدیثی است که خبرساز شده و نگرانی‌های بسیاری در میان ایرانی‌ها برانگیخته است. اندیشکده اقتصاد مقاومتی همسو با این نگرانی‌ها با انتشار این گزارش اعلام کرده 3 عامل نظامی، تحریمی و اقتصادی مهمترین علت محرمانه ماندن این توافقنامه است. این اندیشکده در گزارش خود که تابستان سال 1400 با عنوان تبیین دیپلماسی تله بدهی چین و آموزه‌هایی برای ایران منتشر کرده، نسبت به عواقب و زیان‌های این قرارداد محرمانه به مقام‌های جمهوری اسلامی هشدار داده است. اعضای این اندیشکده را گروهی از حامیان جمهوری اسلامی تشکیل می‌دهند که در اقدامی کم سابقه با انتشار چنین گزارشی در مورد مفاد این توافقنامه ابراز نگرانی کرده و نوشتند مقام‌های جمهوری اسلامی باید مراقب تله بدهی باشند. تله بدهی نوعی دیپلماسی میان بازیگران عرصه بین‌الملل است که به موجب آن کشور یا نهادی وام‌های متعدد و سنگینی را به دولت‌های دیگر اعطا می‌کند با این انگیزه سود که در صورت ناتوانی دولت وامگیرنده در بازپرداخت اهرم‌های فشار علیه دولت پیدا کند و به وسیله آن سیاست‌های مورد نظر خود را در قلمرو آن دولت به اجرا بگذارد و امتیازات سیاسی و اقتصادی متعددی از دولت ناتوان در بازپرداخت وام اخذ کند. این گزارش با بررسی برخی مفاد وام‌های اعطایی چین به 2 کشور سریلانکا و ونزوئلا و بخش دیگری از قراردادهای مالی پکن با سایر کشورها به مقام‌های جمهوری اسلامی نسبت به نحوه تنظیم قراردادهای اقتصادی با چین هشدار داده است. دولت چین و بانک‌های دولتی این کشور از سال 2000 میلادی اعطای وام به کشورهای با درآمد پایین و متوسط را آغاز کردند و امروزه به یکی از بزرگترین طلبکاران رسمی بدهی‌های خارجی در دنیا بدل شدند.
آمارها میگویند از سال 1949 زمان تأسیس جمهوری خلق چین تا سال 2017 دست کم 1970 وام و 2940 کمک مالی از سوی پکن به 152 کشور در حال توسعه یا نوظهور اعطا شده که ارزش آن به حدود 520 میلیارد دلار میرسد. اغلب این وام‌ها در راستای تأمین مالی پروژه‌های زیرساختی که سودآور بودن آن به تایید چین رسیده به کشورهای در حال توسعه اعطا می‌شود و همین امر تا حدود زیادی اختیارات دولت وام گیرنده در نحوه هزینه کرده وام را محدود می‌کند. این گزارش اعلام کرده برخی از این وام‌ها تله‌ای برای بدهکار کردن کشورهای با درآمد پایین و گرفتن امتیازات سیاسی اقتصادی است که علت آن پنهان بودن مفاد وام‌های چین و حتی در برخی موارد پنهان بودن اصل وجود چنین وام‌هایی است. دولت چین نیز تاکنون در برابر تمام فشارها و درخواست‌های بین‌المللی مبنی بر شفافیت در قراردادها مقاومت کرده و پاسخی نمی‌دهد که قرارداد 25 ساله این کشور با جمهوری اسلامی یکی از همین نمونه هاست. توافقات بسیار خوبی در خصوص رفع موانع برای اجرای کامل این برنامه بین دو رئیس جمهور حاصل شد. چین از چه زمانی قراردادهای وام خود را محرمانه کرده است؟ آنطور که در این گزارش آمده است، در حال حاضر حجم بسیار بالایی از وام‌های خارجی اعطایی توسط چین در مقایسه با موارد مشابه دیگر کشورها از قید محرمانه بودن مفاد وام برخوردارند. از میان 100 وام بررسی شده مذکور، تمام قراردادهای وام بانک توسعه چین و در حدود نیمی از قراردادهای مرتبط با بانک صادرات و واردات چین دارای مهر محرمانگی است. شاخص اصلی تفاوت شرط محرمانه بودن در قراردادهای چین با قراردادهای دیگر کشورها این است که در دیگر قراردادها بار اصلی محرمانه ماندن مفاد وام بر عهده وام دهنده است. به این معنا که چنین قیدی عموماً به خواست دولت وام گیرنده و به منظور فاش نشدن تمام جزئیات وام دریافتی در متن قرارداد گنجانده می شود. اما در قراردادهای مرتبط با چین شرط محرمانه ماندن مفاد وام به وام گیرنده تحمیل می شود. تفاوت دیگر در موسع بودن این شرط در قراردادهای مرتبط با چین این است که باعث می شود برخلاف سایر وام‌ها که بخشی از مفاد آن فاش نمی شود، در این دست وام‌ها تمام شرایط پرداخت و باز پرداخت وام و حتی اصل دریافت وام مخفی می مانند. جدول زیر به وضوح نشان می‌دهد که حجم وام‌های اعطایی چین با مهر محرمانه به سایر کشورها طی 10 سال اخیر تا چه اندازه افزایش یافته و از سال 2015 به این سو 100% محرمانه شده است. چین چه تضمینی برای باز پرداخت وام‌هایش می‌خواهد؟ یکی از رایج‌ترین راه‌های چین برای تضمین امنیت پرداخت وام‌ها اجبار کشور وام گیرنده به ایجاد یک حساب بانکی ویژه در بانک مورد تایید چین است. دولت‌های وام گیرنده در پاره موارد ضمن امضای قرارداد اخذ وام از چین متحد می‌شوند حساب مخصوصی در بانک وام دهنده یا بانک مورد تایید وام دهنده باز کنند و تا زمان حیات وام از راه‌های مختلف به تأمین مالی این حساب بپردازند. در خصوص این راه‌ها در برخی موارد مقرر شده سود حاصل از پروژه‌های تأمین مالی شده تا زمان باز پرداخت کامل وام به حساب مذکور واریز شود. چین و مقررات کلوب پاریس. کلوب پاریس گروهی متشکل از کشورهای وام دهنده در سطح جهان است. این گروه که همکاری نزدیکی با صندوق بین‌المللی پول دارد، هدف خود را حل مشکلات مربوط به باز پرداخت بدهی خارجی کشورهای بدهکار و فقیر اعلام کرده است. از جمله سازوکارهای این گروه برای کشورهای فقیر طراحی مجدد جدول زمانبندی بازپرداخت‌ها و دادن فرصت بیشتر برای تأمین اقساط بدهی خارجی
و در خصوص کشورهای فقیرتر کاهش مبلغ بدهی است. دولت چین هم در بسیاری از قراردادهای اعطای وام توسل وام گیرنده به هر نوع سازوکار چند جانبه مانند کلوپ پاریس را که به کاهش تعهدات باز پرداختی اقساط وام منتهی می شود ممنوع کرده است. آیا چین با مقاصد سیاسی وام می دهد؟ در قراردادهای بررسی شده وام دهندگان چینی حق لغو قرارداد و درخواست بازپرداخت فوری وام را برای خود قائل شدند. از جمله این شرایط تحولات سیاسی و اقتصادی است که الزاماً ارتباط مستقیمی هم با وام موضوع قرارداد ندارد. به عنوان نمونه در صورتی که وام گیرنده هر گونه اقدامی در کشورش علیه منافع خلق چین انجام دهد، قیوم عدم پرداخت متقابل و لغو متقابل قرارداد برای طرف چینی فعال می شود. قید عدم پرداخت متقابل از دیگر شاخصهای مهم و تأثیرگذاری است که میگوید در صورت ناتوانی وام گیرنده از باز پرداخت اقساط، وام دهنده میتواند باز پرداخت کامل و فوری مبالغ پرداختی خود را مطالبه کند. وجود این قید به وام دهنده این امکان را می دهد که در صورت کمبود منابع مالی لازم در کشور وام گیرنده، وام دهنده در آخر صف طلبکاران قرار نگیرد و به محض اطلاع از این کمبود بتواند باز پرداخت وام خود را به طور کامل و فوری مطالبه کند. قطع روابط دیپلماتیک از دیگر ابزارهای سیاسی چین در اعطای وام است که به موجب آن پکن میتواند علاوه بر تهدید وام گیرنده به قطع روابط دیپلماتیک به عنوان یک اهرم فشار باز پرداخت فوری کامل پول خود را نیز مطالبه کند. وجود چنین قیدها و عباراتی در متن قراردادهای اعطایی وام قدرت چانه‌زنی چین در مقابل کشورهای در حال توسعه را افزایش می‌دهد. بانک‌های چینی در قراردادهای اعطایی وام خارجی از قیودی تحت عنوان شرط ثبات برای مدیریت ریسک‌های حقوقی ناشی از تغییر قانون در کشور وام گیرنده استفاده می‌کنند. در زیر مجموعه این اصل بندی با عنوان مقررات تعادل اقتصادی وجود دارد که میگوید کشورهای طرف قرارداد با چین موظف هستند هزینه‌های اضافی تحمیل شده به چین در اثر تغییر احتمالی قوانین در کشور خود را به طرف چینی پرداخت کنند. این گزارش میگوید که اغلب توافق‌های مبتنی بر اعطای وام از سوی چین تغییرات سیاسی در کشور وام گیرنده یا وام دهنده را رخدادی در راستای عدم پرداخت وام معرفی می‌داند و حق خروج از قرارداد و مطالبه باز پرداخت فوری وام را برای کشور تأمین کننده اعتبار در نظر می‌گیرد. آنطور که در این گزارش آمده است، ریسک وجود این قید در قراردادهای وام با بانک‌های چینی که عموماً از نهادهای دولتی هستند، آنجاست که تغییرات احتمالی مذکور به یک باره می‌تواند تمام بانک‌ها و قراردادها را در بر بگیرد و به خاتمه یک طرفه تمام قراردادهای موجود میان یک کشور با بانک‌های دولتی چینی منجر شود. آیا رژیم ایران راهکاری برای کاهش عواقب توافقنامه 25 ساله دارد؟ ابتدا لازم میدونم که از دعوت و مهمان نوازی جناب عالی و مسئولین همکار شما صمیمانه تشکر بکنم. گزارش اندیشکده اقتصاد مقاومتی به صراحت نوشته که در مورد برنامه همکاری جامعه ایران و چین موسوم به سند همکاری 25 ساله به دلیل دارا بودن مفاد تجاری تحریم پذیر و هم به علت همکاری‌های سیاسی و نظامی موجود در آن و هم به لحاظ بلند بودن مدت مفاد آن منتشر نشدن مفاد آن امری توجیه‌پذیر و منطقی است. این گزارش در این حال مجموعه بایدهایی را برشمرده که جمهوری اسلامی در همکاری اقتصادی با چین ضروری است آنها را مد نظر داشته باشد.
این گزارش با انتقاد از تعیین اولویت ابر پروژه‌های اقتصادی با انگیزه‌های سیاسی در جمهوری اسلامی و برای اینکه نظام بتواند خواسته‌های چین در این توافقنامه را به حداقل برساند نوشته که تهران در این زمینه باید نقشه راه اقتصادی داشته باشد. این گزارش همچنین از مقام‌های جمهوری اسلامی خواسته برای جلوگیری از اضافه شدن مکانیزم‌هایی مانند عدم پرداخت و فسخ متقابل در قراردادها بهتر است در بانک‌ها و نهادهای چینی همکار با طرف ایرانی تنوع ایجاد کند تا مانع از اتصال زنجیروار پروژه‌ها به یکدیگر توسط چین شود. این گزارش همچنین توصیه کرده است به هیچ عنوان نباید حسابرسی مالی پروژه‌های تأمین مالی شده از سوی بانک‌های چینی به شرکت‌های ارائه دهنده خدمات مالی چینی سپرده شود و در این زمینه باید اولویت طرف ایرانی با حسابرسی مالی پروژه‌ها توسط شرکت‌های ایرانی مورد اطمینان باشد. این کشتی‌ها اومدن هرچی ماهی ریز درشت کلن جارو میکنن. ترال برای چینا مجاز است، برای چی؟ برای صیادان منطقه خودمون مجاز نمیدن. وقتی کشتی‌های چینا که این منطقه اومدن چند موقع میرن میان نسل ماهی کم کم در گم میشه. خونه میخوای جارو بدی اشغال جمع کنی کل دریا رو اینجوری در میگه مرجان که بهترین چیزه اون از بین داره میره.